سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد فواید برنج و همینطور در مورد شایعات نادرست در مورد مصرف برنج ویدیو رو براتون تهیه کردیم که امیدواریم با تماشای این ویدیو به دانش خودتون در مورد این مواد غذایی بیفزایید. جالبه بدانید که بیش از 40,000 نوع برنج وجود داره و در بیش از 100 کشور این محصول رشد و مصرف میشه. بسیاری از کشورها از غذاهای برنج محلی خود استفاده میکنن. به عنوان مثال برنج پایلا در اسپانیا، برنج ریزوتو در ایتالیا، برنج آرزوجو در مکزیک، برنج بابوب در کره، سوشی در ژاپن و برنج دومسیا در ایران مصارف فراوانی داره. در واقع برنج یک عنصر اصلی در بسیاری از رژیم غذایی در سراسر جهانه. اما سوالی که مطرح میشه اینه که آیا برنج واقعا سالمه و یا باید از خوردن برنج برای تعیین اینکه آیا برنج میتونه باعث ایجاد کلسترول بالا در افراد بشه باید عوامل مختلفی رو در نظر گرفت که این شامل اول نوع برنجی که مصرف میشود، دوم دفعات مصرف برنج، سوم مقدار برنج و چهارم برنج با چه غذاهایی مصرف می شود رو باید بهش توجه کرد. دو نوع دانه‌های برنج وجود داره، دانه‌های تصفیه شده و دانه‌های تصفیه نشده. تولید کنندگان مواد غذایی با حذف پوسته، سبوس و جوانه برنج این دانه رو تصفیه میکنن و همین امر باعث میشه که این مواد مغذی ویتامین و فیبر خودش رو از دست بده. برنج سفید به عنوان یک دانه تصفیه شده طبقه بندی شده، اگرچه تولید کنندگان در ایالات متحده اغلب اونو با مواد مغذی دیگه غنی میکنند، با این حال هنوز فاقد فیبره. در مقابل غلات تصفیه نشده یا کامل حاوی تمام مواد مغذی طبیعی که گیاه با آن رشد میکنه و از جمله فیبر، مواد معدنی و ویتامین ها رو میتوان نام برد. برنج تصفیه نشده شامل برنج قهوه‌ای، برنج وحشی، برنج قرمز و برنج سیاه می باشه. به گفته منبع مورد اعتماد وزارت کشاورزی امریکا USDA، یک فنجان برنج سفید پخته شده و یک فنجان برنج قهوه‌ای پخته شده حاوی مقادیر زیر از مواد مغذی و فیبر اضافی هستند. همینطور که در این جدول مشاهده می کنید مقدار فیبر برنج قهوه‌ای نسبت به سفید بسیار بالاتره، حدود 3 گرم می باشه. همینطور وجود مواد فولاد در برنج قهوه‌ای حدود 18 میکروگرمه. همینطور مواد مهم کولین در برنج قهوه‌ای حدود 18.6 میلی گرم می باشه. همینطور مواد نیاسین که همون ویتامین B می باشه در برنج قهوه‌ای حدود 5.17 میلی گرمه. همینطور مقدار پروتئین در برنج قهوه‌ای بالاتر از برنج سفید می باشه. تحقیقات کنونی نشان میده که خوردن غلات تصفیه نشده برای سلامت کلی و مدیریت کلسترول بهتره. به عنوان مثال یک بررسی که در سال 2020 بر روی 25 نفر انجام شد، مصرف غلات کامل به جای غلات تصفیه شده برای بزرگسالان رو مورد بررسی قرار داد و نتیجه این بود که افرادی که غلات تصفیه نشده مانند برنج قهوه‌ای رو مصرف می‌کردند کلسترول کمتری داشتند. از اونجایی که برنج قهوه‌ای هنوز لایه سبوسدار خودش رو داراست، پخت و نسبت به برنج سفید تصفیه شده طعم آجیلی و خوشمزه تری داره. اما در برنج سفید که تصفیه شده چون حذف لایه بیرونی اون یعنی سبوس آسیاب و جدا میشه، این فرایند طعم و بافت برنج رو تغییر میده و در عوض عمر و نگهداری اون رو افزایش میده. سوالی که بیشتر مردم از خودشون میکنن اینه که آیا برنج دارای مواد مغذی میباشه؟ همونطور که در جدول قبل مشاهده شد برنج مغذیه و منبع غنی از کربوهیدرات هاست. در واقع منبع اصلی سوخت بدن میباشه. کربوهیدرات ها میتونن شما رو پر انرژی نگه دارن و برای سوخت رسانی بدن در ورزش بسیار مهمن. به خصوص برنج قهوه‌ای منبع عالی بسیاری از مواد مغذی جمله فیبر، منگز، سلنیوم، منیزیم و ویتامین های گروه B می باشه.
حداقل نیمی از غلاتی که شما مصرف میکنید باید غلات کامل باشه و برنج قهوه‌ای یک دانه کامل میباشه. البته در صورت مصرف برنج سفید باید این موضوع رو یادآوری کرد که هنوز میتونه منبع خوبی از مواد فولاد باشه. به طور خلاصه باید گفت که برنج یک ماده اصلی سالمی که بسیاری از مواد غذایی رو برای بدن تامین میکنه. شاید در مواردی شنیده باشید که برنج برای شما مضر باشه. برنج برای دهه‌ها به عنوان غذایی که باعث افزایش وزن و تأثیر منفی بر سلامتی میشه مورد انتقاد قرار گرفته. در مورد برنج اطلاعات غلط زیادی وجود داره. در اینجا برخی از نگرانی‌های رایج در مورد مصرف برنج رو بررسی میکنیم. یک سوال رایج و منفی اینه که آیا باید نگران آرسنیک موجود در برنج باشیم؟ برنج به دلیل محیط رشد خودش تمایل بیشتری به جذب آرسنیک داره. با این حال برنج رو میتوان با خیال راحت به عنوان بخشی از یک رژیم غذایی متعادل مصرف کرد. مطالعات منتشر شده از جمله تحقیقات FDA سازمان بررسی دارو و مواد غذایی امریکا نشان میده که پختن برنج بسته به نوع برنج میتونه تا 60% از محتوای آرسنیک معدنی رو در برنج کاهش بده. اما گرچه فرایند آسیاب شدن آرسنیک رو از برنج سفید هضم میکنه، اما 70 تا 90% از مواد غذایی اون رو هم از بین میبره. گرچه مصرف آرسنیک ناشی از برنج به میزان مصرف روزانه تهدید کننده نمی باشد. همینطور نوع ظروف در میزان فلزات سنگین باقی مانده در برنج جزئی است. با این حال پخت در ظروف آلومینیومی یا رویی باعث افزایش آرسنیک در برنج میشه. نحوه پخت برنج در کشورهای مختلف متفاوته و این به این علته که میتونه در میزان آرسنیک برنج پخته شده تأثیر بذاره. البته در روش کته کردن برنج یا پختن با مایکروویو آب در برنج باقی میمونه و هیچ آرسنیک از اون خارج نمیشه، ولی در فرایند آبکشی برنج مقدار زیادی آرسنیک از اون خارج میشه. شستن برنج باعث کاهش آرسنیک تا حدود 60% میشه. همینطور نتایج برخی از مطالعات نشان داد که در برنج سفید بیشتر فلزات از طریق آب سرد و در برنج قهوه‌ای از طریق آب گرم خارج میشه. موضوع اشتباه دیگه‌ای که در میان مردم رایج داره اینه که آیا برنج سفید یک کربوهیدرات مضر؟ بسیاری از مردم برنج سفید رو یک کربوهیدرات مضر و یا بی‌خاصیت میدونن، زیرا با حذف سبوس و جوانه مواد مغذی خودش رو از دست میده. با این حال برنج‌های سفید به طور معمول با مواد مغذی اضافه شده مانند آهن و ویتامین‌های B غنی می‌شوند، به ویژه برنج‌هایی که در امریکا کشت می‌شود. بنابراین در حالی که برنج قهوه‌ای مواد مغذی بیشتری نسبت به برنج سفید داره، اما برنج سفید هنوز هم دارای مواد مغذی مفیدی میباشه. سوال دیگری که شایع شده اینه که آیا مصرف برنج باعث افزایش وزن میشه؟ در حالی که بسیاری از مطالعات ارتباط بین غلات تصویر شده و افزایش وزن رو نشون میده، اما تحقیقات در مورد برنج سفید متناقضه. به نظر میرسه که برنج در کاهش وزن نه مضر و نه مطلوبه. در واقع برنج سفید به خودی خود توانایی منحصر به فردی برای افزایش وزن نداره. همونطور که گفته شد مصرف بیش از حد هر مواد غذایی از جمله برنج میتونه منجر به افزایش وزن بشه. رژیم‌های غذایی سرشار از غلات کامل مثل برنج قهوه‌ای حتی به کاهش وزن هم کمک میکنه. همینطور جدیداً پژوهشگران به حقیقتی علمی در مورد مصرف برنج برای افراد دیابتی شدن که خبر خوبی برای مبتلایان به مرض قند میباشه. اخیراً پژوهشگران تأثیر سرد شدن برنج سفید پخته شده بر میزان نشاسته مقاوم و پاسخ گلیسیمی و یا شاخص قند بدن رو مورد مطالعه قرار دادند و به این نتیجه رسیدن که سرد شدن نشاسته پخته شده باعث برگشت نشاسته میشه. این مطالعه با هدف تعیین تأثیر سرد کردن برنج سفید پخته شده
بر میزان نشاسته مقاوم و پاسخ گلیسمی و یا شاخص قند در افراد سالم انجام شد. محتویات نشاسته مقاوم برنج سفید تازه پخته شده به مدت 10 ساعت در دمای اتاق و برنج سفید دیگری پخته شد و به مدت 24 ساعت در دمای 4 درجه سانتیگراد خنک شده در یخچال قرار داده شد. سپس دوباره برنج آزمایشی در یخچال گرم و مورد تجزیه و تحلیل قرار گرفت. نتیجه اینکه خنک شدن برنج سفید پخته شده باعث افزایش مقاومت محتوای نشاسته شد. برنج سفید پخته شده به مدت 24 ساعت در دمای 4 درجه سانتیگراد خنک شد و در مقایسه با برنج سفید تازه پخته شده پاسخ گلیسمی پایینتری داشت و کمتر قند خون رو افزایش میداد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتر این ویدیو رو تماشا کنن، همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.